سلام. خیلی خوش اومدیم به این ولاگ. امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. امروز که دارم این ولاگ رو ضبط میکنم یه بعد از ظهر پاییزیه، یه نور خیلی ملایمم افتاده توی خونه، هوا عالیه. بهم بگین شما تو کدوم فصل دارین این ولاگ رو نگاه میکنین و دارین چی کار میکنین؟ من اومدم دارم این کتاب میخونم و فکر کنم که دارم تمومش میکنم چون فصل آخرشم و فصل کوتاهی هم هست. همونطور که انتظار داشتم خیلی از این کتاب خوشم اومد. واقعا کتاب خوبیه از اروین دیالوم. خیلی ازش لذت بردم. مطمئنم که از اون کتاباییه که دوباره بهش برمیگردم و میخونمش رو، از دوباره خوندنش هم لذت میبرم. مطمئن نیستم که شما چه سر کتابایی رو دوست دارید بخونید، ولی کتابای روانشناختی رو فکر میکنم اصولا کسایی میخونن که دوست دارن اون دغدغه موقع خوندن کتاب رو که برگردن با خودشون رجوع کنن، چیزی که یاد گرفتن و بیشتر بهش فکر کنن. کتابای روانشناختی اصولا از اون سبک کتابان که یه سری دغدغه‌های جدید به اضافه میکنن، یه سری پرسش ها برات مطرح میکنن که خب شاید خیلی حوصله این مباحث نداشته باشن. نمیدونم، بر من چون خیلی جالبه و کلا کتابایی که باعث میشه که یکم به مفاهیم و معنای زندگی و ارتباط خودم با خودم، ارتباطم با آدمای اطرافم و کلا دنیا و جهان باعث میشه که بیشتر بهشون فکر کنم، برام خیلی جالب هستن. شما اگه که این سبک کتابو دوست دارین، اصلا تجربه خوندنشو دارین، حتما کتابی که دوست داشتین رو برام کامنت کنین که منم برم سراغشون، خیلی برام جالبه. و اگه که این کتابو خوندین هم نظرتون رو بهم بگین راجبش. فکر می‌کنم کسایی کتاب روانشناسی و روانشناختی و این سبک رو خوندن احتمالاً یالوم رو میشناسن، چون یالوم خب خیلی تو این زمینه مطرحه. من چطور با کتابای یالوم آشنا شدم؟ یه روز من خیلی اتفاقی پادکست رواق رو پیدا کردم و توی این پادکست که آقای فرزین رنجبر زحمت کشیدن درستش کردن، تهیه‌اش کردن، کتاب روان درمانی اگزیستانسیال یالوم رو میمدن میخوندن و تفسیر میکردن، کلا توضیحات جانبی بیشتری میدادن و باعث شدش که خیلی اون کتاب بهتر درک بشه، چون خود کتاب ذاتاً خیلی کتاب حجیم و سنگینیه. من وقتی که اون پادکست رو گوش دادم خیلی خوشم آمد از مفاهیم و مطالبی که تو اون کتاب مطرح شده. واسه همین جالب بود برام که رفتم سراغ اون کتاب، سراغ کتاب دیگه یالوم و اینطوری بودش که همینجوری دارم یکی یکی کتابشون رو میخونم. و بهتون پیشنهاد میکنم که اگه شما این سبک کتاب رو دوست دارید حتما یه سر به این پادکست بزنید. البته که احتمال خیلی زیاد خودتون از این پادکست خبر دارین، چون خب خیلی مخاطبای زیادی داره و پادکست خیلی فوق‌العاده‌ای هم هست. فقط اگه که میخواین تازه برین سراغش حواستون باشه از اپیزود اول به ترتیب برین، چون از این سبک پادکست ها نیستش که بخواید بهگزین کنید و هر کدوم رو به تصادفی که انتخاب کنید بخونید. این از این. و کتابه دیگهش، وقتی که اون کتابو یعنی از پادکست رواق داشتم کتاب روان درمانی اگزیستانسیال پیش میرفتم، متوجه شدم حجمش خیلی زیاده، من دیگه منتظر نموندم تموم شه. به طور موازی رفتم سراغ بقیه کتاباش، کتاب درمان شوپنهاور، مسئله اسپینوزا و الان هم مامان و معنای زندگی رو دارم میخونم. و خب این کتابا چون که داستانوار نوشته شده خیلی خوندنش رو راحت تر، لذت بخش‌تر میکنه دیگه، به سختی کتاب روان درمانی اگزیستانسیال نیستش. و تیپ داستانهاش هم اصولا حالت کیس استادی داره، یه جوری ارتباط بین درمانگر و مراجع هست و باعث میشه که آدم یک ذهنیتی داشته باشه راجع به فضای ارتباطی مراجع و درمانگر، حتی ذهنیتی که درمانگر داره موقعی که با یه مراجع داره صحبت میکنه، علت یه سری پرسش ها مطرح میشه گاهن، ذهنیتی که داره اون لحظه که داره صحبت میکنه و همه اینها ما رو انگار به دنیای فکری یالوم نزدیکتر میکنه و شاید مثلا باعث بشه که یه سری مفاهیم رو راحت‌تر و بهتر بتونیم درک کنیم. منظور
پشت حرفای یالوم رو بهتر بتونیم متوجه بشیم. خلاصه که شما اگه کتابی از یالوم خوندین رو حتما بهم بگین چه کتابیه، برام بنویسین و اگه پیشنهادی دارین راجع به این سبک از کتابا برام بنویسین. یه موضوع دیگه هم که یادم اومد اینه که من قبل از اینکه این کتاب رو شروع کنم یه فیلمی دیده بودم از زندگی نامه یالوم که حالا خود یالوم هم تو فیلم بود و کل روند زندگی یالوم رو از حالا بچگی و تحصیل که چطور وارد این حرفه شدن، ازدواجشون، ارتباطشون با اعضای خانواده‌شون رو میاد مطرح میکنه. خیلی فیلم خوبی بود. این کتابی که شروع کردم متوجه شدم یه تیکه از این کتاب رو هم تو اون فیلم خونده بود خود یالوم. اسم فیلمش هم یالومز کیوره، درمان یالوم. اونم پیشنهاد میکنم ببینیدش. من خیلی دوست داشتم فیلمش رو. باز دوباره کمک میکنه که به سبک فکری یالوم نزدیکتر بشین و احتمالا دوباره بتونید کتاباش رو و چیزهایی که سعی میکنه توضیح بده رو بهتر درک کنید. خب حالا بریم یک کم از کتاب رو با هم دیگه بخونیم. به نظر من کلاً کتابای یالوم از اون سبک کتاباست که باید آروم آروم خونده بشه که هر بخشش که میخونی یکم تو وجودت تنشین شه، بشینی پیش خودت بهش فکر کنی و نمیشه کلاً رمانوار خیلی تند تند جلو رفت. فکر می‌کنم دومین یا سومین کتابی که از یالوم دارم میخونم و کلاً این کتاب من خیلی آروم پیش رفتم. چند ماهی هستش که دستمه و هر بخشش رو با یه فاصله از بخش قبلی شروع کردم. ولی الان فصل آخرش نفرین گربه مجار رسیدم و فکر میکنم که چند روز دیگه کتاب رو تموم کنم. این هم مثل بقیه کتابای یالوم بیشتر راجع به کیس استادی هاشه و تو قالب رابطه درمانگر و مراجع هستش که داستانش رو پیش میبره. بذارین یه تیکه از اولای کتاب که خیلی برام جالب بود و بخونم، خیلی کوتاه. از فصل مامان و معنای زندگی. معنای زندگی، معنای زندگی من. بسیاری از کتاب‌های تلمبار شده و در آستانه سقوط روی میز مامان حاوی پاسخ‌هایی پر ادعا و فاخر به این گونه پرسش‌ها هستند. من نوشتم ما موجوداتی در جستجوی معنا هستیم که باید با دردسر پرتاب شدن در دنیا کنار بیاییم. دنیایی که خود ذاتاً بی‌معناست. پس توضیح دادم برای اجتناب از پوچگرایی میبایست وظیفه مضاعف را به عهده بگیریم. اول یک طرح از معنای زندگی را ابداع یا کشف کنیم و به اندازه مستحکم باشد که بتواند به عنوان پشتوانه یک زندگی قرار بگیرد. بعد از آن در جهت فراموش کردن این ابداع تدبیری بیاندیشیم و خودمان را متقاعد کنیم که طرح معنای زندگی را ابداع نکرده ایم بلکه کشف کرده ایم. گویی خودش یک وجود خارجی مستقل دارد.